حضرت صفیه کوچیک میگه بودم، پدرم همین حی ابن اختب یا اختب، پدرش رئیس قبیله بود. وقتی پیغمبر وارد مدینه شد، یهودی ها تو مدینه اصلا جمع شده بودن که پیغمبری در این شهر ظهور میکنه، منکر شدن دیگه بعد. و اصلا علتی که مردم مدینه به پیغمبر ایمان آوردن حرفای یهودی ها بود که شما سب کنید پیغمبر ما بیاد پدرتون رو در میاریم. پیغمبر تو مکه ظهور کرده، مدینی ها که شنیده بودن از یهودی ها رفتن زودتر ایمان آوردن. یعنی در حقیقت اخبار تورات رو مردم مدینه عمل کردن، مشرکین، خود یهودی عمل نکردن. همین صفیه میگه پدرم و عموی من رفتن تحقیق کنن. میگه من 4 ساله 5 ساله بودم، وقتی پدرم میومد خود در بغلش مینداختم. اون روز که پدرم اومد حالش خراب بود. یعنی یک داستان 10 سال قبل خودش میگه، یا 8 سال قبل خودش میگه، یا 6 سال یا کم و بیش. میگه پدرم منو بغل نکرد. میگه عموش گفت همونه. او والله همونه. یعنی رفتن پیغمبر دیده مطابق با کتاب دیده، با کتاب تورات دیده. عمو پرسید تو مطمئنی همون بوده؟ یعنی عمو هم فهمیده، عموش هم عالم دین بوده. گفت همونه. ولی من گفت چی کار میکنی؟ گفت بهش ایمان نمیارم، باش جنگ میکنم. چرا؟ میگفت که چه دلیلشی بود؟ میگفت باید از یهودی ها پیغمبر بیاد، شاید هم منتظر بود خودش پیغمبر بشه. خب یک زمینه داشت، یک زمینه حضرت صفیه داشت که اسلام بر حقه. از پدرش شنیده دیگه، بچه میگه حرف راست میگه از بچه بشنو. لذا وقتی که مسلمون شد، این حرفایی که یهودی ها میگن که اینا فلان و بمان، نه، پیغمبر دوست داشت. ما در زندگی نامه حضرت صفیه میخونیم که مثلا یک اشدت که پیغمبر دوست داشت به دخترش، که پیغمبر دختر خودش خیلی دوست داشت، فاطمه رضی الله عنها رو، گوشواره خودش که طلایی بود به اون بخشید. و مثل این داستانهای زیادی داریم. وقتی که ایشون پیغمبر مریض شد، در مرض مرگ تقریبا، در مرض وفات، ایشون از شدت محبتش گفت که یا که کاش میگم این بلای تو به سر من باشه. در به 4 سال زن پیغمبر شده، ببین چطور جذب شده. زنای دیگه خب هرچی باشه هوا بودن، به هم دیگه اشاره کردن. پیغمبر ازشون انتقاد کرد، گفت به خدا داره راست میگه. پیغمبر گفت به خدا داره راست میگه. و مثل این داستان زیاد داریم. عرضم به حضور شما که وقتی که حضرت عثمان در حصار بود، یعنی وقتی که خانش محاصره شده بود، حضرت صفیه برش غذا برد. گفت یعنی من زن پیغمبر هستم، شاید اینا به من توهین نکنن. این مالک اشتر خبیث سیلی زد به گوش همین به اصطلاح مرکب حضرت، به خودش نه، بس مرکب حضرت صفیه که داشت غذا می برد. و حضرت صفیه گفت من برگردونید که این خبیث منو به اصطلاح چی نکنه، بی عزت نکنه. برگشت ولی بازم سعی میکرد که کمک کنه. و تا سال 50 هجری ایشون زنده بود. حدیثای از پیغمبر ما نقل کرده، ام المؤمنین بود و در وقت مردن پول دارم بود. پول به حضرت عایشه 100,000 دینار شنیدم که داد، در یک کس که 1,000 دینار ببخشید. داستانی که اینا نقل میکنه که یهودی بود بیننده پرسید، اون را برای شما توضیح بدم که ایشون پولدار بود دیگه. حالا نمیدونم چجوری دیگه، نمیدونم چطور پولدار بود، ولیکن این که تونست 1,000 دینار به حضرت عایشه بده معنیش این است که پولدار بود. کنیزی از کنیزاش بیش حضرت عمر رفت، گفت صفیه شهر روزای جوشنبه رو میگه گرامی میداره، شنبه روز مقدس یهود دیگه در زمان حضرت عمر. و ایشون گفت که با یهودی ها خیلی رفت آمد داره، با اونا خیلی محبت داره. حضرت عمرم که با کسی رو در وایسه نداشت، ام المؤمنین خواست، گفت من اینا چیزا رو از تو شنیدم. گفت بله، البته گفت در مسئله جمعه، گفت من هرگز جمعه، خدا جمعه رو به من داد، من به شنبه کاری ندارم، اما دومی درسته، من با فامیلای خود رفت آمد دارم، صله رحمی میکنم، امیدم دارم که مسلمان بشن، اگر نشن باشون صله رحمی دارم دیگه. حضرت اومد دیگه چیزی نگفت. وقتی اومد گفت کی گفته اینو؟ گفته فلانی گفته، همون کنیزک رو گفت. گفت چرا این حرف علی من زدی؟ من میگه با جمعه دشمنی داشتم. گفت چی باعث شد که این حرف بزنی؟ کنیزک گفت به خاطر، گفت شیطان منو مجبور کرد. حضرت دید که راست گفت، حضرت صفیه گفت برو آزاد هستی. پس این داستان نیست. ببینید
اینا داستان هاییست که به اصطلاح روی داستان های کوچیکی یک بار از یکی از خبرنگارهای محلی بی بی سی پرسیده بودم که شما چرا اینقدر دروغ میگه؟ میگه ما دروغ نمیگیم. میگه ما واقعه رو طوری نقل میکنیم مردم طور دیگه برداشت کنه. اینو راست گفته بود. مثلا میگه یک کرد و یک فارسی به هم دعوا میکنن. ما میگیم که مثلا در فرانشهر کرد و فارس دعوا گرفتن. ممکنه دعوای اونا سر پول باشه. ولی ما این جوری القا میکنیم که کردها و فارسا با هم دشمنن. حالا داستان اینه. شیعه هم این کارو میکنه، ملحد هم این کارو میکنه. حضرت عمر بهش خبری رسیده، از طرف تحقیق میکنه، همینو گفته نه این حتما یهودی بوده، در حالی که دنباله داستان میگه که نبوده و اگه بود فرار میکرد میرفتی، میتونست با فامیله خودش فرار کنه بره کشور روم. اصلا اسلام بهش اجازه طلاق داده بود. پیغمبر گفت اگر نمیخواد من شما رو ول کنم، آیه اختیار در قرآن، اگر دنیا رو میخواد من شما رو ول کنم، برید. میرفت طلاق میگرفت. برای چی طلاق بگیر؟ ام المؤمنین بود، ملکه بود، ملکه مسلمان ها شده بود. یهودی ها کجا بودن دیگه؟ به چه در کجا میرفت؟